شیرین ترین لفظی که به آن بشریت لب می‌گشاید لفظ مادر است. زیباترین آهنگ هستی مادرم است. این افاده است به غایت خردکک، ولی در خود یک جهان آرزوی تمنا، محبت و صمیمیت و همه آهنگ‌های روانبخشی دل انسان را تجسم کرده است. مادر، تو بهشت منی، بهار و سرنوشت منی. دعای تو عمر سبز من است. یکی تو را فرشته حیات، دیگر سرچشمه هستی، سیومی چراغ خاندان و آفتاب عمر گوید. حقا که به همه وصف ارزنده ای مادر. مادر از شب زنده داریش بزرگ، فرشته بود فقط بال و پر نداشت. چون شیری پاکت قلبی تو پاک است، در قلبی پاکت داغ نبینی. مادر عزیزی مهر آفرینی. اداره برنامه‌های فرهنگی فراغتی تلویزیونی تاجیکستان بخشیده به روز مادر برنامه آزمون تلویزیونی فرشته حیات را اعلان می نماید. به وصف مادران و خواهران بیایید و محبت خود را نسبت به فرشته حیات زن مادر بیان نمایید. مادرم، تو تمام جمال حیاتی و قوه جاذبه حیات را از من می‌بینی و تنها صدای خنده مرا موسیقی حقیقی وجود می‌پنداری.